هلو everybody، چطورین بچه‌ها؟ خوش اومدین به این ویدیو از کانال یوتیوب میلاد ولف داش دیولپمنت. توی این ویدیو اومدیم چیکار کنیم؟ اومدم من بهتون یاد بدم که چطوری بتونید واسه سرور فایلمتون یه لاگ دستی بسازید. یه دونه، نه اینکه یه دونه گروه بسازید. اینم فقط واسه این دارم یاد میدم که توی کیوبیکور و توی ESX جفتشون با هم یکیه. حتی توی سرورهای دیگه واسه همشون استفاده کنی و توی ویدیوی بعدی بیام یه گروهی برات بسازم که همه رو ازم یاد بگیری. پس قبل از این ویدیو لایک، کامنت، ساب یاد نره. عشق منی، میخوام خیلی زیاد. بریم سراغ ویدیو. Let's go. خب واسه این کار من نیاز به چی دارم؟ من نیاز به یه سورسی دارم که بتونم خیلی راحت توی قسمت سرور سایدش، چون من میخوام اینو بفرستمش توی دیسکورد. اوکی، میخوام توی قسمت سرور ساید واسه خودم اینو بفرستم راحت، یعنی میخوام از طریق VPS ارسال بشه. من نیاز به یه سورس جداگونه دارم. حالا میام اینجا یه فولدر میسازم به نام میلاد ولف لاگ. این سورسایی که دارم اینجا میسازم بعداً به عنوان یک سرور و یه سورس کامل برای شما پابلیک میشه. به احتمال زیاد توی 2500 حساب شدنمون این شکلی میشه. یه قسمت FX manifest میسازم طبق معمول داشتیم. میام یه قسمت اینو میسازم و یه قسمت server.lo میام اینستام server.lo. چرا server.lo؟ چون که گفتم بهتون میخوام از طریق سرور یا VPS بفرستمش روی دیسکورد. یعنی نیاز نیست که واسه روی سیستم پلیر اجراش کنم، نیازه که روی سرور دیگه اجراش بکنم. میام یه سرور سایت براش میسازم و جفتشو با هم دیگه باز میکنم. میام تو FX manifest می‌نویسم FXM. اینو من اینجا می‌نویسم. یه قسمت سرور اسکریپت من نیاز دارم، شیر اسکریپت من نمیخوام، این نوشته بالا رو هم نمیخوام و توی قسمت سرور اسکریپت میام یه دوتا دابل کوتیشن میزنم و می‌نویسم server.lua. اون سورس هم میام دقیقاً بهش معرفی میکنم. میام داخل قسمت سرورم. اینجا من نیاز به چی دارم؟ من نیاز به این دارم که یه فانکشنی بسازم که از این فانکشن هر جایی از سورسم که خواستم استفادهش کنم. میام چیکار میکنم؟ مثلا فانکشن خودش هم اصلا آورده یه اسم فانکشن بعدش مینویسم مثلا چی؟ MW log. اینو من براش یه قسمت پرانتز داره که من توی این پرانتز حق دارم چیا رو بنویسم؟ آرگومنت هایی که نیاز داره، قسمت هایی که نیاز داره. خب یه نیم نیاز دارم ازش بگیرم، چون که من وقتی که میخوام یه لاگ چیز درست کنم تشکیل شده از یه نیم، یه تکست، یه رنگ، جاب، هر چیزی احتمال داره باشه. میام اینجا یه نیم میزنم، یه مسیج میخوام واسش، یه مسیج هم میتونیم بنویسیم تکست، اصلا مهم نیست. یه کالر میخوام چون میخوام قیافه داشته باشه لاگم و همین. ترجیحاً همین سه تا رو من نیاز دارم. میام اینا اینجا میسازم و میام داخل قسمت بخش. حالا من نیاز به چی دارم؟ نیاز به این دارم که بخشی رو بسازم که تک تک این قسمت ها رو همه رو ازم داخلش وارد کنم. یعنی چه؟ یعنی که من میخوام بیام اینجا لوکال بسازم به نام مثلا دیزاین. اوکی، میام یه مساوی هم من میذارم و یه کروشم بازو بسته میکنم و چند بار اینترو میزنم. میام واسش تیکه تیکه بهش اضافه میکنم دیزاینایی که واسه دیسکوردم میخوام. میام داخل خود قسمت دیسکورد میبینم که خب توی قسمت امبد چون ما قراره که لاگمون رو به صورت امبد بفرستیم. مگه بنویسم دیسکورد امبد براتون میاد اینجا دقیقاً زده که چه شکلیه. اینو نوشته و تکستایی که این شکلی میاد بالا اینو همش نظم بهشون میگن امبد که چند تا قسمت داره. یک کالر داره که میخواد رنگ پشتیش چی باشه، این رنگ این گوشه. دو کسی داره که برای این پیام میفرسته. سه تایتل داره، URL داره، لینک هایی که میزنی روش، دیسکریپشن داره و خیلی چیزای دیگه که شما همه اینا رو میتونی اینجا استفاده کنی. دوباره ایمیج داره، فیلد داره که خب اینجا دوباره نمونه هاشه زده، تامنیل داره که عکس بزرگ میاد بالاش، فوتر هم داره و در نهایت هم یه تایم استامپ هم داره که اصلا اینم مهم نیست. میام حالا از این قسمت ها میام تیکه تیکه استفاده میکنم. حالا من میام دوباره یک کروش دیگه هم من باز میکنم. میام داخل این کروش چند تا مورد مینویسم. چیا ما نیاز داریم؟ یه کالر ما نیاز داریم که من اینو میزنم، یه تک کوتیشن میزنم توش می‌نویسم کالر. میام اینجا یه مساوی می‌نویسم، اسم این کالر رو من اینجا نوشتم به صورت فانکشن میخوام واردش کنم. میام اینجا کالر رو میزنم براش، یه نچه میزنم، میام پایین. حالا یه قسمت دیگه ما میخوایم. چی ما میخوایم؟ تایتل ها مثلا ما میخوایم بنویسیم براش. تایتل ها رو میتونیم این بالا هم اضافه کنیم یا میخوایم مثلا اضافه نکنیم. میام اینجا نوشتم تایتل، دوباره میام یه مساوی میزنم نوشتم تایتل، اینو میزنم، تایتل اضافهش کنیم. حالا میخوای یه نوشته اصلا اینجا بنویس، می‌نویسم مثلا میلاد ولف، یا میخوای اصلا اینجا نوشته ننویس،
به این نیم اینجا وصلش کن. میام چیکار براش میکنم؟ میام مینویسمش مثلا نیم، هیچ کار خاص نداره. دوباره یه اینتر میزنیم. قسمت بعدیمون چیه؟ قسمت بعدیمون یه دیسکریپشن نیاز داریم. من میام اینجا دوباره یه دونه بازو وصل میکنم. یه دیسکریپشن ما نیاز داریم. میام اینجا یه مساوی هم میزنم و مینویسم مسیج. به مسیجمون اضافهش میکنیم. دیگه ما چی میخوایم؟ دیگه من که بیام اینجا ما یه فوتر نیاز داریم. فوتر هم خب خوشگلش میکنه. میام من یه فوتر هم براش میذارم. میام فوتر دوباره یه بازو بسته میکنم، یه چیز میذارم و می‌نویسم فوتر و میام داخلش دوباره یه سری اضافه میکنم. یه دونه کوروش بازو بسته میکنم، میام یه اینتر میزنم و اینجا مینویسم یه تکست. میام داخل فوترم اضافه میکنم، مثلا به نام تکست میام داخلش اضافه میکنم و اینجا میام یه مساوی هم میذارم و مینویسم میلاد ولف. اوکی، اومدیم ما تیکه اینا رو اضافه کردیم. من میام اینجا دو تا اینتر میزنم و میام بهش یه درخواست میدم که بفرسته روی سایت دیگه. perform http request. یه URL میخوام که ترجمه نیستش همین http فعلا که یادم باشه. یه CV میخواد، درخواستایی که داریم از اون. میام یه فانکشن براش مینویسم. توی فانکشنش قسمت ارور میذارم براش، دوباره یه قسمت تکست میذارم براش و قسمت هدرز براش میذارم. میام و بعدش میام سراغ بقیه‌اش. بزنم تا بقیه‌اش رو پاک کنم. اندم داشتم، اندش کجا رفت؟ میام قبل از که اینو ببندم یه اندم براش میذارم و اینو میبندمش. حالا وقتی من اینو ببندم میام سراغ گزینه بعدی. گزینه بعدیم چی بود یادتون باشه؟ این بود که بخوام پستش کنم. میزنم اینا هم پست. کار بعدی من چیه؟ میام اینجا و سراغ جیسون دات دیکود استفاده میکنم که میاد تیکه از این قابلیتی که من اینجا گذاشتم همه رو از واسه من باز میکنه و به اون لینکی که من اینجا دادم ارسال میکنه. میای پرسم براش بازو بسته میکنم. بعدم داخلش هم یه کوروش میذارم. حالا میام توی کوروش تیکه اینا رو بهش میفهمونم همه رو. یه یوزر نیم من نیاز دارم که اینجا نوشتم یوزر نیم، یه مساوی میذارم نوشتم دیسی نیم، یعنی که دیس همون اسم خود دیسکورد. دوباره میام سراغ بعدی من چی دارم؟ یه قسمت امبدز دارم، همون امبد خودمونه که اینجا بهتون یاد دادم که اینو میام یه مساوی میذارم و کل قسمت دیزاین داخلش میذارم و در نهایت هم یه قسمت آواتار هم میام رو بهش اضافه میکنم. آواتار URL مساوی با آواتار، این هم میام بهش اضافه میکنم. حالا دوباره میام یه سراغ یه بخش دیگه، یه کوروش باز وصل میکنم و یه دونه از اینا و میام داخلش مینویسم کانتنت تایپ مساوی با دو تا تک کوتیشن میزنم، مینویسم اپلیکیشن اسلش جیسون، چون یه کد JS عملا و میام این آخر کار یه پرانتز میبندم که اینجا اوکی باشه. این شد از این داستانه. حالا ما اینجا یه HTTP داریم واسه اینکه هم بخوام وب هوک یا همون دیسکورد لاگم بهش کانکت کنم. میام واسه چی کار میکنم؟ میام دیسکوردم واسه هم باز میکنم. حالا من داخل دیسکورد چنلی که من میخوام ازش بگیرم بکشم بیرون، میخوام داخلش یک لاگ چیزی ارسال کنم واسه خودم. میام داخل قسمت اینتگریشن، میام داخل اینجا کریت وب هوک میزنم، یه وب هوک بهم میده، کپیش میزنم. میام داخل سورس کد که دارم، میام اینجا می‌نویسم HTTP مساویه با اینو من به صورت کامل میذارم، البته که باید دورش اینو بزنم و بعد نمیذارم. به همین راحتی من اینو درستش کردم. حالا چه شکلی میخوام ببینم کار میده یا نه، میام پایین یه حرکتی میزنم که یه حرکت عادی بتونه این کار بده. یه ریجستر کامند براش میذارم. اینجا میام مینویسم MW log، یه هندلر و اینا هم نیاز نداره. من اینجا مینویسم فانکشن، اینجا یه سورس رو بهش اضافه میکنم و یه آرکس. میام حالا پایین تر اینجا هم یه اند داریم، یه کاما میذارم براش و مینویسم تو. اینا براش اینجا مینویسم. حالا میام از این فانکشنی که من اینجا نوشتم میام اینجا یه استفاده میکنم. اینا براش مینویسم، یه پرانتزم باز وصل میکنم. به ترتیب یه نیم داریم، یه دابل کوتیشن میذارم میلاد ولف. میایم بعدی یه کاما میخوره، میایم بعدی یه مسیج داریم. این مسیج رو براش مینویسم hello world. دوباره میام بعدی دوباره یه کاما میذارم و میام دوباره دنبال کالرش هم میزنم. مثلا یه رنگ کالری بخوامش اضافه کنم، چه رنگی میتونم براش بزنم؟ بذارید تا از همین جای تست برداریم ازش. میام من از این رنگ مثلا استفاده کنم، اینا براش میزنم اینجا. به همین راحت الان اوکی شد. سرورم رو ران میکنم که بتونم تستش کنم. حالا من به محض که وارد سرورم میشم میام چیکار میکنم؟ میام یه سرچ /mw log من اینجا میزنم.
و الان انتظار من چیه؟ انتظار من اینه که الان این خط کدی که من اینجا استفاده کردم و یه پرینت هم براش نوشتم توی F8 خب نیست پرینت تست، توی قسمت دیسکورد توی چنلی که گفتم بهش، مثلا من چنل اصلی که بهش گفتم اینجاست، توی اینجا کار بده. ولی شانسی به خاطر اینکه مکم کانکشنم ضعیفه، یعنی فیلترینگ روی سیستم من غالبه، یک مقدار اینا درست پیش نرفت. یعنی چه؟ یعنی که نمیاد به این راحتی از زودی کارا انجامش بده. یه دونه به صورت تستی واسم ارسال کرد. شما اگه روی VPS چیزی این کارو تستش کنید 100% همه لاگاتون کار میکنه و به صورت کامله. پس این ویدیو رو اگه دوستش داشتید لایک، کامنت، ساب یاد نره. عشق منی. میبینم توی ویدیو بعدی ایده چیز داشتی این زمینی اوکی وینا من میکشم میگیرم. فعلا پیس. کاگون دیترویت پسه به ما زنگ بزن چیزی داشت نیاز، مرد هزار چهره نداره ماس نیاز. رفا مدینه فاصله قاچاق چیا سر چند درآمدش مثل قاچاق زیاد چینتم پیاده میرفتی یکی